دارید و روی درام همچین حالتی ایجاد شده و با هر بار پرینت کردن کاغذ رو سیاه میکنه شبیه این، تنها کاری که باید انجام بدید بخش ریسایکل یا بازیافت تونر اضافه رو در کارتریج تمیز کنید. حالا میخوایم این کار رو انجام بدیم. این تونر HP هست. برای باز کردنش دو تا خار فلزی اینجا هست. یکی این وره، یکی هم اینجا هست. باید به کمک کفچین این خار رو بگیرید، آروم به سمت بیرون بکشید. پس این خار اول، حالا خار دوم. بدون عجله این کار رو انجام بدید. دو تا فنر در اینجا هست، یکی اینجا و یکی اینجا. مواظب باشید اینا گم نشن. این بخشیه که ما میتونیم تونر یا جوهر رو داخلش بریزیم. البته در پرینترهای لیزری ما بهش جوهر نمیگیم، میگیم تونر. یکی از این دو طرف باز میشه، محفظه در اینجا قرار داره. بخش ریسایکل در اینجا قرار داره. اول باید درام رو خارج کنیم. دو تا پین داره، یکی اینجاست و یکی هم اینجا. خب این پین اول، اینم پین دوم. درام رو خارج میکنم. به درام ضربه نزنید. اگر روی درام لک بشه پرینتر دچار مشکل میشه، یعنی پرینت خوبی دیگه انجام نمیده. این قلتک هم باید خارج کنیم، زیرش فنر داره. اینم از قلتک. حالا این دوتا پیچ رو باز میکنم. خب من اینو به آرامی در آوردم، چون این لبه های پلاستیکی داره، نباید این لبه ها خراب بشن و اینکه پودر امکان داره به بیرون بریزه. دقت بفرمایید چقدر پودر در اینجا جمع شده یا همون تونر. باید اینو تخلیه کنیم. میز نمیخوام کثیف بشه، بس میبرم اینو تخلیه میکنم، تمیز میکنم و دوباره برمیگردم و ویدیو رو ادامه میدم. خب من بخش ریسایکل رو تمیز کردم به کمک یک پارچه خشک. اگر در اینجا دقت بفرمایید یه دریچه هست. پس اگر این پیچ رو در اینجا باز کنیم میتونیم پودر رو از طریق اون دریچه داخل مخزن بریزیم. الان اینو باز کنم. امکان داره زیرش فنر داشته باشه. احتیاط کنید که فنر خارج نشه. مطمئن نیستم که زیر این کارتریج فنر هست یا نه. خب منظورم این دریچه هستش. دوربین در جایی قرار گرفته که من نمیتونم الان این کار رو انجام بدم. پودر رو خالی میکنم داخل مخزن، برمیگردم و ویدیو رو ادامه میدم. وقتی اولین بار دارید خارج میکنید این بخش چسب داره، کمی به سختی در میاد. الان برای جا زدن این بخشی که در اینجا فوم هست به سمت جلو. وقتی تو جای خودش قرار گرفت دو تا پیچاشو ببندید. خب
الان باید درام رو جا بزنیم. جهتی که چرخ دنده داره. دقت بفرمایید من به این حالت قرار میدم. با اینجا فاصله داره. حالا اگه این طرف قرار بدم گیر میکنه به اینجا. پس چرخ دنده به این سمت قرار میگیره. البته روی کارتریج کاملا مشخص. پین بزرگتر این وره. کمی فشار بدید. یعنی راستای محور این قرار بگیره. خب پین ها رو هم جا زدیم. باید به راحتی بچرخه. حالا میخوایم این بخش رو جایگذاری کنیم. به این فنرها دقت بفرمایید. روی این خارها قرار میگیرن. تنظیمش میکنم. پین اول جا میزنم. زیاد داخل نبرید پین رو. حالا پین دوم در اینجا هست. خب پین دوم هم جا رفت. خب حالا یک نکته در رابطه با این پین ها. پین ها رو وقتی جا زدید زیاد داخل نبرید. اگر بخواید دفعه بعد بازش کنید باید بتونید با کفچین رو بگیرید. پس تا حدودی جا بزنید. این مقدار کافیه. اگر پین اندکی بیرون باشه موقع جا زدن کارتریج به پرینتر گیر میکنه. پین دوم هم به همین حالت. این مقدار کافیه. خب الان کارتریج ما آماده است. مطمئن باشید دیگه اون نوار سیاه رنگ روی کارتریج موقع چاپ ایجاد نمیشه. درب پرینتر رو باز کنید و کارتریج رو با کمی فشار داخل پرینتر قرار بدید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.